ارسال بلند، موقعیت برای گلگهر تو اون شلوغی. مدافعین سپاهان توپو دور میکنن. دوباره یاران گلگهر، تیکدری، یه ارسال دیگه، موقعیت برای سرمه پوشان و دروازه سپاهان این بار باز میشه. 1-0 به نفع گلگهر با ضربه‌ای که امیر محمد رزاقی‌نیا میزنه. توپا ارسال کرد، کسی اونجا نیست. 3 تا بازیکن گلگهر آزاد رها ضربه سر رو زدن و بلند شد روی سر دانشگر و رزاقی‌نیا دروازه رو باز میکنه. اکوان پاس داد و رزاقی‌نیا دروازه سپاهان رو باز کرد. سپاهان هیچی برای از دست دادن نداره. اونا اگر سهمیه لیگ نخبگان رو میخوان باید بجنگن، باید از این بازی 3 امتیاز رو بکشن بیرون. ببینید چه پروازی کرد روی سر دانشگر.